سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز اومدیم برای تست سالم یا معیوب بودن خازن‌های ماکروفر. ببینین، یه اولین تستی که میتونیم براش انجام بدیم، ما اینجا یه دونه خازن معیوب داریم و یه دونه خازن سالم. اولین تستی که میتونیم انجام بدیم بفهمیم که خازن معیوبه یا نه، شکل ظاهری اون. حالا یا معمولا خازن ها از انتها باد میکنن، یا اینکه شکل ظاهریشون ببینین مثل این سیاه میشه، یا اینکه اگر داخل تصویر میفته خازن چرب شده و اون روغن داخل خازن به اصطلاح تخلیه شده و میتونیم بفهمیم که این خازن معیوب هستش. حالا از یک راه دیگه که شکل ظاهریشون زیاد تغییر نکرده باشه، تست به وسیله مولتیمتر. خیلی از افراد هستن که مولتیمتر ساده دارن. برای مولتیمترهای ساده مثل مال من، تست خازن سنج یا همون میکروفاراد سنج وجود نداره. برای این کار میتونیم ابتدا مولتیمترمون روی حالت بیزر یا همون بوق بذاریم و دو سر خازن رو با هم دیگه بگیریم. ببینیم همینطور که میدونین خازن سالم هیچ صدایی نباید بده و اصلا نباید بینشون راه بده اصطلاحا، ولی خازن معیوب رو که اگر بزنیم ببینین این خازن مشخصه که معیوبه و این روغن داخل خازن تخلیه شده و دو تا صفحه اتصال به هم دیگه دارن و این خازن معیوبه. اما خازن سالممون به هیچ عنوان نباید راه بده. و یه تست دیگه هم که میتونیم بگیریم براش، تست اهمی خازن هستش و حتما برای این کار سعی کنید خازن رو دیسچارج کنید اصطلاحا و ولتاژ ذخیره شده داخل خازن رو تخلیه بکنید، یا با یک مقاومت آجوری ولتاژ بالا این کار انجام بدین، یا یه دو سر پیشگوشیتون که حتما عایق باشه به هم بزنید، یه اتصال کوتاه تا ولتاژ ذخیره داخل خازن حتما تخلیه بشه و حدالامکان با دستکش انجام بدین. ببینید روی ما میذاریم روی رنج او و دو سر خازن رو میتونیم به وسیله او اندازه گیری بکنیم. همونطور که میدونیم باید به من عدد 10 رو نشون بده. صبر میکنیم. بله، عدد 10 رو نشون داد و این خازن سالم هستش. این خازن معیوب رو اگر بذاریم، ببینید 3 و 4 او بیشتر به من ندادش و این وسیله ما میتونیم بفهمیم که این خازنمون معیوبه و باید به خاطر همین خازن دستگاه رو عوض کنیم. خیلی ممنون که با همراه بودین و فعلا خدا نگهدار.